سلام، من شفالی اگروال، سخангӯи نوی سفارتی آمریکا در تاجیکستان هستم. برای من باعث افتخار است که فعالیتم را در تاجیکستان آغاز میکنم. تاجیکستان سرزمینی شعر و شاعری، میراثبری بزرگان مثل رودکی و سعدی، رومی و حافظ بوده، همزمان دایره طبیعت زیبا و نظر ربا می باشد. در طول فعالیت کاریم از بسیار موضع‌های زیبای دیگر مملکت‌ها دیدن نمودم، ولی مطمئنم کار در تاجیکستان برایم جالبتر خواهد بود، چون که کشور شما دارای فرهنگی غنی و مردمی و مهمان نواز می باشد. در روزهای استراحتیم سفر داشتم به وادی رشت و ناحیه‌های لخش و جرگتال. بسیار سفر خوب و جالب بود. برف می‌بارید، هوا سرد بود، ولی از دیدن موضع‌های زیبا و خوش منظره، باد و هوای فارم و تازه بسیار حلاوت بردم. بعد از سیر و گشت در دشت کوه‌های گرم، شناسایی با مردمی پاکساری مهمان نوازی آنجا، نیت دارم که باز به وادی رشت برگردم و این دفعه فرودآب مردمی رشت را در طبقه کلان چوبین بچشم. من بی‌صبرانه انتظار سفرهای نوبتیم به تمام گوشه و کنار تاجیکستان هستم و امید دارم که در این 3 سال با شما دوستی و همکاری خواهم کرد. من و شوهرم دیوید از آمدن به تاجیکستان بسیار شادم. یکی شما را به پیگیری نمودن صحیفه‌های اجتماعی سفارت دعوت می‌کنم. در آنجا شما معلومات عاید به برنامه‌های مبادله‌ای، چاره‌بینی‌های فرهنگی، گرانت‌ها، روادید و مقاله‌ها درباره آمریکا دسترس می‌کنید. من امیدوارم که شما را در یکی از 8 مرکزهای آمریکایی در شهرهای دوشنبه، خوجند، کلاب، خاروگ، باختر، پنجکند، غرم و اسفره و می‌خورم. تشکر و دائما سلامت باشد.